به نام خدا. داستان ناقه صالح از مثنوی معنوی مولانا، دفتر اول. در روزگاران قدیم در سرزمینی به نام احقاف، جایی میان یمن و عمان، قبیله‌ای میزیست به نام عاد که از نعمت بسیاری برخوردار بود. اما قویدستان بر ضعفا ستم روا می داشتند و آشفتگی بسیاری بر آنان حکم فرما بود. خداوند پیامبری بر آنان فرستاد به نام حضرت هود که آنها را به راه راست هدایت کند. اما قوم عاد راه عصیان بر پیامبر خویش پیش گرفت و خدا نیز بر آنان طوفان مهیبی نازل کرد، به طوری که ریگ‌های بیابان 7 شبانه روز بر سر آنان فرو ریخت تا آنکه در زیر آن مدفون شدند. سالها بعد قبیله‌ای دیگر به نام قوم ثمود در آنجا پدید آمد و رشد کرد که خدا همه نعمتها را بر آنان نیز ارزانی داشت. اما مردم این بار هم راه ناصواب رفتند و بتپرستی پیشه کردند. خداوند حضرت صالح را که از نظر عقل و دانش برتر از ایشان بود مأمور ارشاد آنان کرد. صالح مردم را به یکتاپرستی و عدل و شفقت بر یکدیگر دعوت کرد، اما مردم از بتپرستی و ظلم دست نکشیدند. دعوت صالح را به تمسخر گرفتند و به او گفتند اگر پیامبری تو از جانب خداست پس معجزه‌ای به ما بنما. قوم ثمود تقاضا کردند که از کوه شتری ماده و 10 ماه آبستن و پابزا بیرون آرد. صالح چنین کرد و آن ناقه یا شتر ماده در حال بزاد. بچه او قوی و کلام بود. صالح با آن قوم قرار گذاشت که آب قریه 1 روز از آن شتر و بچهش و روز دیگر از آن آنها باشد و آن روز که ناقه آب می‌خورد قوم ثمود از شیر ناقه بیاشامند. شتر صالح از آن پس 1 روز به چشمه می‌رفت و آب می‌خورد و روز دیگر از خوردن آب امتناع می‌کرد. این رفتار عجیب شتر قدرتمندان را به وحشت انداخت و ترسیدند گروهی از قوم به او بگروند. لذا برای رفع این قائله شتر را کشتند. صالح از این کار آنان به سختی دل‌آزرده شد و به امر خدا به آنان 3 روز فرصت داد که توبه کنند، وگرنه عذاب خدا بر آنان نازل خواهد شد. آنها نه تنها از این هشدار پند نگرفتند بلکه در صدد کشتن صالح نیز برآمدند. اما خدا توطئه‌شان را خنثی کرد و صاعقه‌ای بر آنان نازل کرد که همه قوم را یکسره کشت. مولانا از آنجا که مردم شتر را کشتند داستان را نقل می کند. هنگامی که شتر حضرت صالح را کشتند، صالح به آن قوم بتپرست و بدکردار گفت بعد از 3 روز به شما عذابی خواهد رسید که 3 نشانه دارد. روز اول رنگ صورتتان مانند زعفران زرد خواهد شد. روز دوم مانند ارغوان سرخ می شود و روز سوم سیاه. روز چهارم قهر خداوند بر شما نازل خواهد شد. مردم این سخن صالح را باور نکردند و از او معجزه‌ای دیگر خواستند. حضرت صالح گفت نشانه شروع عذاب شما این است که کره آن شتری که شما کشتید به طرف کوه خواهد دوید. اگر توانستید او را بگیرید باز میتوان چاره‌ای در کیفر شما کرد، وگرنه هیچ امیدی به نجات شما نخواهد بود. 4 روز پیش از آغاز فاجعه پیشبینی صالح رخ داد. کره شتر به طرف کوه دوید. مردم نتوانستند او را بگیرند. کره شتر رفت و در کوه ناپدید شد. حضرت صالح به قوم گفت اینک هیچ امیدی برای نجات شما نیست. وقتی مردم این سخن را از صالح شنیدند بسیار هراسناک شدند و منتظر ظهور عذاب الهی ماندند. روز اول روی خود دیدند زرد، میزند از ناامیدی آه سرد. سرخ شد روی همه روز دوم، نوبت امید و توبه گشت گم. شد سیاه روز سوم روی همه، حکم صالح راست شد بی ملحمه. چون همه در ناامیدی رد شدند
همچو مرغان در دو زانو آمدند. وحشت از عذاب خدا قوم را در خود گرفت. سرانجام قهر خدا بر سر قوم ثمود نازل شد. صاعقه عظیم پدید آمد، شهر را در خود گرفت و در اندک مدتی از آن همه غرور و سرکشی جز دود و حرارت سوزان چیزی بر جای نماند. شهر با مردمانش به تلی از خاکستر تبدیل شد. وقتی صالح به شهر آمد ناله هایی می شنید، اما ناله کنندگان پیدا نبودند. ناله ها از استخوان های نیمه سوخته بود. از صدای ناله مردمان قومش دل رحیم او به رحم آمد. گریه کرد و گفت: ای قوم، من همواره به شما از جانب خدا هشدار می دادم. من در حق شما مدام شفقت نشان می دادم و نصیحتتان می کردم. به شما سخنانی می گفتم که مانند شکر شیرین بود، اما شما آنها را زهر پنداشتید. در نصیحت من شده بار دگر، گفته امثال و سخنها چون شکر. در شما چون زهر گشته آن سخن، زان که زهرستان بودید از بیخ و بن. صالح می گریست و بر حال قوم خود ندبه می کرد، اما ناگهان به خود آمد و عقل بر او نهیب زد که: ای صالح، به چه گریه می کنی؟ آیا این ظالمان که سرکشی می کردند، ظلم می کردند و تسلیم حضرت حق نشدند، شایسته گریه اند؟ بر چه می گریی؟ بر اعمال نیکشان یا بر درون پرخشم و پرکینهشان؟ عقل او می گفت کین گریه ز چیست؟ بر چنان افسوسیان شاید گریست. بر چه می گریی؟ بگو بر فعلشان، بر سپاه کینه بدنعلشان، بر دل تاریک پر زنگارشان، بر زبان زهر همچون مارشان، بر دم و دندان سگسارانشان، بر دهان و چشم کژدمخانشان، بر ستیز و تسخر و افسوسشان. شکر کن چون کرد حق محبوسشان. دستشان کژ، پایشان کژ، چشم کژ، مهرشان کژ، صلحشان کژ، خشم کژ. از پی تقلید و معقولات نقل، پا نهاده بر جمال پیر عقل. پیرخر نی جمله گشته پیر خر، از ریای چشم و گوش همدگر. از بهشت آورد یزدان بندگان، تا نمایدشان سقر پروردگان. مولوی اواسط داستان مرد اعرابی و خلیفه به حضرت موسی و فرعون فقط اشاره‌ای می‌کند و می‌گذرد. آنجا می‌خواهد بگوید که همه پدیده‌های عالم از جمله انسان در تسخیر مشیت و اراده خدا هستند و بیان می‌کند که حتی فرعون نیز که خود را خدا می‌دانست به درگاه حضرت حق مناجات می‌کرد. روز موسی پیش حق نالان شده، نیمه شب فرعون گریان آمده. کین چه قل است ای خدا برگردنم، ورنه قل باشد که گوید منم. زان که موسی را منور کرده ای، مرا زان هم مکدر کرده ای. فرعون میگوید: خدایا چرا مرا این چنین آفریدی؟ چگونه است که من تمام شب به درگاه تو نالان هستم و روز مقابل پیامبر تو موسی سرکش و یاغی؟ در نهان خاکی و موزون می شوم، چون به موسی می رسم چون می شوم. و مولوی پاسخ فرعون را این گونه می دهد که عالم یکتاست، یک حقیقت است و تو چون جاهل و ناآگاه هستی دنیا را متعدد می بینی. تو فقط رنگ ها را می بینی. تو ظاهر موسی، عیسی و فرعون و نمرود را می بینی و حکم می کنی که اینها متفاوت و متعدد هستند، در حالی که اینطور نیست. در حالی که دنیا رنگ ندارد، بیرنگ است، همه یکیست. وقتی انسان با کوردلی عالم را رنگ‌های مختلف دید، آن وقت است که بیرنگی حقیقت اسیر رنگ و تعدد در مردمان این عالم می شود. آن وقت است که اختلاف بین مردمان این عالم پیش می آید. آن وقت است که حتی پیروان یک دین و آیین متفاوت و متضاد به نظر می رسند و جنگ و جدال پیش می آید.
در چنان حالتی است که حتی پیروان حضرت موسی با هم به جنگ و خونریزی می‌پردازند. چون که بیرنگی اسیر رنگ شد، موسی با موسی در جنگ شد. اما اگر به بیرنگی که اصل همه رنگ هاست رسیدی، یعنی حقیقت واحد را شناختی، آن وقت است که تو یعنی فرعون و موسی آشتی می کنید و یکی می شوید. چون به بیرنگی رسی کان داشتی، موسی و فرعون دارند آشتی. و چون تو هنوز به یکتایی نرسیده ای، قدرت ظاهری خود را قدرت میپنداری و موسی را که یک تن است به هیچ می انگاری و نمی توانی درون خورشید وش او را ببینی. اما پیامبران و اولیاء الله شیران نری هستند در لباس بره. چشم کور تو نمی تواند آن شیر را ببیند و فقط بره را می بیند و این چنین بر او گستاخی می کنی. اینت خورشیدی نهان در ذره‌ای، شیر نر در پوستین بره‌ای. اینت دریای نهان در زیر کاه، پا بر این که هین منه در اشتباه. هر پیمبر فرد آمد در جهان، فرد بود و 100 جهانش در نهان. عالم کبری به قدرت سحر کرد خود را در کهین نقشی نورد. ابلهانش فرد دیدند و ضعیف، کی ضعیف است آنکه با شه شد حریف. ابلهان گفتند مردی بیش نیست، وای آن کو عاقبت اندیش نیست. اینجاست که مولوی ناباوری قوم ثمود را از انسان ظاهراً ضعیفی مانند حضرت صالح شرح می دهد. سرکشی هایی که در مقابل آن وجود عظیم کردند و نیز کیفری را که به آن نازل شد به عنوان شاهد مثال نقل می کند. می گوید صالح نبی به نظر تنها بود، تنها در برابر یک قبیله، اما همین وجود به ظاهر تنها قدرتمندتر از همه مردم قوم خود بود. مردم ثمود مانند فرعون این حقیقت را نمی دانستند که اینت خورشیدی نهان در ذره‌ای، شیر نر در پوستین بره‌ای. این است که میگوید همه کس نمی توانند نور درون این بزرگان را ببینند. مولوی معتقد است که مردم جهان بیشتر 2 دسته اند. اول کسانی که دید ژرف آخربین ندارند. آخربین نه آن مفهوم آینده نگر که در جامعه پرزرق و برق و پر رقابت کنونی رایج است که انسان باید برای آینده خود و فرزندان خود مال بیندوزد، باید زرنگ باشد، باید لقمه را از دهان دیگری بدزدد تا در آینده در نماند. چون این آخرنگری را مولوی آخرنگری نام گذارده است که دسته دوم هستند، یعنی کسانی که مانند خران فقط آخر را می‌بینند، آنجا که غرایز تن حیوانی انسان تشفی می‌یابد. چشم آخربین تواند دید راست، چشم آخربین غرور است و خطاست. ای بسا شیرین که چون شکر بود، لیک زهر اندر شکر مضمر بود. آنکه زیرکتر به بو بشناسدش، وان دگر چون بر لب و دندان زدش. با آنکه شاید این داستان افسانه باشد، اما مولوی از همین داستان افسانه‌ای که در قرآن مجید نیز آمده نتیجه مورد نظر خود را میگیرد و میگوید حقیقت همواره پیروز است. شاید بتوان چند زمانی خورشید حقیقت را زیر ابر زور و فریب پوشیده نگاه داشت، اما سرانجام این ابر به مشیت الهی پراکنده خواهد شد و نور آن نمایان خواهد گردید.